از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر، یادگاری که در این گنبد دوار بماند. چو بندد بیدلی دل در نگاری، نگیرد کار او هرگز قراری. اگر نبود به کف نقد وصالش، به نسیه عشق بازد با خیالش. ولی خونش بود از دل چکیده، که افتد کار وی از دل به دیده. وگر بوس و کنارش هم دهد دست، ز بیم هجر باشد رنجه پیوست. امید کامرانی نیست در عشق، صفای زندگانی نیست در عشق. بود آغاز آن خون خوردن و بس، بود انجامش از خود مردن و بس. به راحت کی بود آن کس سزاوار، که خون خوردن بود یا مردنش کار. با سلام و درود فراوان به شما عزیزان. وقتی زلیخا یوسف را در خواب دید، آرزویی جز پیدا کردن او نداشت. وقتی او را دید، تلاش کرد که او را در کنار داشته باشد. بلی، وقتی نظارگری به باغ می رود، از دیدن گل مست می شود، ولی پس از آن به آن قناعت نمی کند و وسوسه چیدن گل را دارد و هر لحظه آرزویش افزون می شود. زلیخا بود خون از دیده ریزان، ولی می بود از یوسف گریزان. زلیخا رخ بر آن فرخ لقا داشت، ولی یوسف نظر بر پشت پا داشت. زلیخا بهر یک دیدن همی سوخت، ولی یوسف ز دیدن دیده می دوخت. ز بیم فتنه روی او نمی دید، به چشم فتنه جوی او نمی دید. نیارد عاشقان دیدار در چشم، که با یارش نیفتد چشم بر چشم. این غم زلیخا را کم کم از پا درآورد. خزان محنت و درد گل سرخ رویش را به زردی بدل کرد. از شدت بار اندوه قد سروش خمیده شد، شور و نشاط جوانی از وجودش رخت بربست. حتی حوصله شانه کردن سر را نیز نداشت. به آینه نگاه نمی کرد. وقتی زلیخا به این روز افتاد، زبان به سرزنش خود گشود که ای کارت به رسوایی کشیده، ز سودای غلام زر خریده. تو شاهی بر سریر سرفرازی، چرا با بنده خود عشق بازی؟ به معشوقی چو خود شاهی طلبدار، که شاهی را بود شاهی سزاوار.
عجبتر زان که از عجبی که دارد به وصل چون تویی سر در نیارد. زنان مصر گردانند حالت، رسانند از ملامت صد ملالت. زلیخا این را با خود گفت، ولی یوسف نه آنچنان در دلش خانه کرده بود که بتواند او را به راحتی بیرون براند و بدینسان دردش افزون شد. بلی چون دلبری با جان در آمیخت، نیارد جان از او پیوند بگسیخت. چه خوش گفت او به داغ عشق رنجور، که بوی از مشک و رنگ از گل شود دور. ولی بیرون بود ز امکان عاشق، که گوید ترک جانان جان عاشق. دایه چون زلیخا را گریان دید، به او گفت دلت را پر رنج و ملال نبینم، دیگر تو را چه می شود؟ آن وقتی که از او دور بودی و در عشق او می سوختی معذور بودی. اکنون که او را در کنار داری، پس رنجت از چیست؟ همین بس طالع فرخنده تو، که سلطان تو آمد بنده تو. مهی لایق به تاج پادشاهی، به فرمان تو شد دیگر چه خواهی؟ به رویش خرم و دلشاد می باش، ز غمهای جهان آزاد می باش. زلیخا چون سخنان دایه را شنید، اشکش افزون شد و گفت ای مادر مهربان، از درد دل من آگاه نیستی و نمیدانی بر من چه میگذرد. راست میگویی، او را در پیش رو دارم، ولی همیشه از من دوری میکند و هرگز به روی من نمی نگرد. به حال تشنه ای باید گریست که در کنار آب باشد، ولی یارای نوشیدنش را نداشته باشد. هرگاه به او می نگرم روی از من می گرداند. چنین کز وی گره بر کارم افتد، نظر کردن به وی دشوارم افتد. قدش کآمد نهال آرزویم، ز رحمت کم شود مایل به سویم. چو خواهم کز نهالش سیب چینم، نچیده سیب صد آسیب بینم. ز چاه غبغبش چون کام خواهم، به چاه غم کند آرامگاهم. دایه وقتی این سخنان را شنید، به حال او گریست و گفت با حالی چنین مشکل بتوان زیست. رنج فراق بسیار گواراتر از وصل این چنین است. غم هجران همین یک سختی آرد، چنین وصلی 200 بدبختی آرد. و به فکر فرو رفت که چه چاره اندیشد. ما هم صبر میکنیم تا هفته آینده ببینیم که دایه چه چاره اندیشی دارد. تا هفته آینده، خدا نگهدار.